کدام صدا است؟ چقدر یک کلان ترک. چقدر کلان است این ترک. بیا که این ترک های خورده پایان کنیم. سکوده این ترکای خورد چقدر سامان ها هست. ای است آبی، ای است سرخ. بیا که ده چپا کنیم و کتازیا یک تاور بلند جور کنیم. بیا چپیش کنیم. 1 2 3. چقدر زیاد سامان چوبی. بیا که از یک تاور کلان جور کنیم. سرخ در سرش. چقدر خوب. هی چی هست؟ اینجا یک دونه مگس اومد. پشو مگس. پشو. بیا که ما کمک کو این مگس بره. این مگس میخواید تاور مرا چپه کنه. بگو برو. مگس رفت. بیا که اینال یک تاور دگام جور کنیم. آفرین. ایناله حساب کو چند دانه تاور جور کردیم. 1 2. آفرین. بیا که یک تاور دگام جور کنیم. بسیار زود تیز کردم. سرش بانیم. ما 3 تا تاور بلند جور کردیم. بلند. بیا که حساب کنیم. 1 2 3. آفرین. این کدام صدا بود؟ بخیالم یک صدای یک ترک است. میخوای بیاید تاورا را چپه کنه. بیا که ترک یک جای چپه کنیم. 1 2 3. چپه کنیم. آفرین. چقدر سامان اینجا داریم. بیا که این سامان ها را کلش استفاده کنیم. این چوبای رنگارنگ و یک خانه جور کنیم. کتما میکنی یک جای؟ حالا خودت اگه داری این امی رقمی هر رقم خانج میتونی جور کنی. مکتب، بیلدینگ های کلان، هر چیز که دلت شد. بیا که دوستا ما 1 2 3 خدا یاد بگیریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. واه چقدر خوب. حالا بیا که این رنگ کنیم. این رنگ از زرد. بگیریم زردشم رنگ کنیم. چقدر مقبول شد. حالا میگیریم سبزه. این سبز میکنیم. آفرین. حالا میگیریم سرخ و سرخ رنگ میکنیم. حالا میگیریم آبی. این آبی میکنیم. یاسمنی و میکنیم اینجا را یاسمنی. چقدر خوب مقبول شد. ناله زرد خودم میگیریم و اینجا را زرد میکنیم. واه چقدر مقبول. اکسکیویتر خودم آوره. اکسکیویتر خودم آوره. سلام دوستا، من هستم مامو. سعی کنم چی دارم. چقدر سامانای کاری. زیادش از خاک است، از سنگ است، از ریگ است. کلش کمک میکنه که آدم یک خانه جور کنه، یک مکتب جور کنه یا یک بیلدینگ های کلان که تزی موترا کمک ما میگیریم که جور کنیم. بیا که درباره‌اش یاد بگیریم یک جا. از یا میفهمی کدامش از ترک انتقال خاک؟ کدامش از؟ بیا که یک جای بپالیم. کدامش از انتقال خاک؟ نه یام نیست. یافتیم. آفرین. آفرین. اینی از انتقال خاک. ماشینش که یگان خاک، سنگ، ریگه که مندازیده ای باز که تزینین تا چپش میکنیم. ایره میگن انتقال خاک. انال بیا که ماشین پر کنیم. بگیریم اینجا بریم پرتیم. کلیکو 1 2 3 پرتو. پرتو. آفرین. اناله که تازی ماشین میتونی بری پس باز پس چپ پیش کو. 1 2 3. آفرین. اناله بیا نشانت بدم چی رقم صدا میکشه.
اینال بیا که ببینیم که در راستی ای چی رقم کارا میکنه. دوستا این یک موتر است که کانکریت جور میکنه. کانکریت از 3 مواد جور میشه. اولش است ریگ، دومش است او و سومش است سمنت. این کانکریت در بین از این دوله چرخ میخوره خوب سعی که کلش گد شوه و سخت نشه. کانکریت که جور شد وقت سخت که شد بسیار مشکل است گوره بشکنانی. کانکریت بر مکتب استفاده میشه، بر سرکا، بر خانه، بر هر چیزی که میخوای یک ذره محکم بگیره خوده. بسیار خوب چیز است این ماشین، کار ما را آسان میکنه. اینال بیا که ببینیم که این موتر در راستی چی رقم کارا میکنه. اینال دوستا بیا که یک ماشین دیگر را پیدا کنیم. نامش است لودر. کدام از این است لودر؟ این ماشین نامش است لودر، یعنی که این کت اینی دست دراز خود میره خاک، سنگ، ریگ جمع میکنه، باز میبره پس مندازه. 4 دانه تیر داره و 1 دانه کاسه کلان. در کاسه کلان چند دانه دندانکان داره. این دندان کمک میکنه که یگان چیزا را از زمین کیل بکنه. اینال بیا که ببینیم در راستی این لودر چی رقم کارا میکنه. یک ماشین دیگه مونده. میفهمی نام از این چی هسته؟ نامش از اکسکاویتر. نامش از اکسکاویتر. یعنی این ماشین زیاد وقت که دست دراز خود زیر میره و یگان خاک، سنگ، ریگ قیل میکنه، باز میره در دیگه طرف مندازش. این اکسکاویتر زیرش یک تیر بسیار دراز کلان داره که در سر هر رقم سرکی را رفته میتونه. و اینجا می دست درازش از به نام چوب یاد میشه. چوب. و در آخر از این چوب 1 دانه کاسه است، کاسه خرد، و در آخر کاسه چند دانه دندانا داره. این دندانا بسیار کمک میکنه در وقت قیل کردن. ایره باز میگیرن قیل میکنن، باز بالا میبرن، یک سون دیگه میره پس مندازش. نامش است اکسکاویتر. بیا که اکسکاویتر یگان سنگا ما قیل بکنیم. آفرین. اینال بیا که ببینیم که در راستی اکسکاویتر چی رقم کارا میکنه.